الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. امروز هم میخوام در مورد بعضی دیگری از اخطاء و خطاهای رایجی که وجود داره صحبت کنم. یکی از خطاهای رایجی که امروز میخوام در مورد نماز جمعه صحبت کنم. نماز جمعه و خطاهایی که مردم در اونجا مرتکب میشن. خیلی خطاهای رایجی هست بین مردم در روز جمعه که مردم مرتکبش میشن و متوجه نیستند، یا ترک واجبی رو میکنن یا ترک سنتی رو میکنن یا مرتکب خطاهای دیگه میشن. میخوام به اونها تذکر بدم. یکی از چیزایی که اولا میخوام در مورد اهمیتش ببینید، خیلی مهمه. روز جمعه میگه خیر یوم طلعت علیه الشمس یوم الجمعه. روز جمعه بهترین روز هفته است و انسان نباید اون رو از دست بده. اما خطاهایی که وجود داره، یکی ترک غسل برای روز جمعه است. ببینید، غسل روز جمعه باید نیت غسل داشته باشید، نه تمیز کردن و شستن جون. شما شاید هر روز استحمام میکنید. استحمام کردن با غسل کردن تفاوت داره. استحمام کردن شما برای تمیزی خودتون این کار میکنید، ولی غسل جمعه هم تمیزی درش هست ولی نیت عبادت هست، یعنی نیت غسل برای روز جمعه است. این و همچنین روزهای جمعه با روزهای دیگه بعضی تفاوت نمیذارن، یعنی از لحاظ ظاهریشون سنت هست در روز جمعه انسان هم غسل کنه هم تزیین کنه. تزیین یعنی لباس زینت بپوشه، لباس نیک و قشنگش رو بپوشه. پیامبر اکرم علیه السلام همونطوری که در حدیث ابو سعید خدری اومده میفرماید غسل یوم الجمعه واجب علی کل محتلم. محتلم یعنی غسل روز جمعه واجب هست بر هر انسان بالغی. محتلم یعنی کسی که احتلام شده، جوونی که به سن بلوغ رسیده، بر اون میگه واجبه. اما لفظ واجب رو بعضی از اهل علم میگن مقصود از وجوب التزام به اون هست، نه وجوب فقهی بلکه سنت مؤکد هست. بعضی هم میگن که نه، واجب هست، باید غسل کنه. و از سلمان هم روایت شده رضی الله عنه، گفت که پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند لا یغتسل رجل یوم الجمعه و یتطهر من استطاع من تطهر و یدهن من دهنه او یمس من طیب بیته ثم يخرج فلا يفرق بين اثنين ثم يصلي ما كتب له ثم ينصت الى اذا تكلم الامام الا غفر له ما بينه و بین الجمعه الاخرى. حدیث مهمی است. میگه هر کسی روز جمعه غسل کنه و خودش رو تمیز کنه و از عطر و طیب و مواد خوشبوی استفاده کنه، لباس زینت و تمیزش رو بپوشه، تمیزترین لباس و مرتبترین لباسش رو بپوشه، بره مسجد. اما در مسجد به شرطی که دوتایی که با هم نشستن مردم رو گام نذاره روی گردن شونه مردم و خلاصه بخواد خودش رو یه جایی به مردم رو اذیت کنه. اگر رفت به مسجد و این کار رو کرد و نماز خوند، هر چقدر تونست که نماز بخونه، سپس گوش بده به خطبه امام، اگه این کار رو کرد می‌فرماید غفر له ما بینه و بین الجمعه الاخرى. خداوند گناه بین این جمعه و جمعه قبلی یا بعدی رو میبخشه. و اینه که انسان این فرصت رو غنیمت بشماره. یکی از آداب این هست که خیلی از مردم تفاوتی در اعمالشون، در لباسشون، در ظاهرشون با روزهای دیگه قائل نیستند. باید روز جمعه رو یک با این حالت، هم لباس نیک، هم بوی خوش، هم زینت و مرتب شده، هم اینکه غسل کرده وارد مسجد بشید و هم برای مسجد هم برای بین مردم هم. این مورد دوم، در حدیثی میگه تجمل کردن، یعنی خود رو زیبا کردن و زینت پوشیدن برای نماز جمعه خیلی مهمه. ولی بعضیا این کارو میکنن اما مرتکب بعضی از گناهان هم میشن امراش. مثل این که چیزی که عطر زدن برای زنان وقتی که میرن بیرون یا میرن نماز جمعه،
عطر زدن برای اونها چون امکان داره مردای هم کنارشون رد بشن و این بو به مشام اونها هم برسه، شرعاً جزو ممنوعات و محرمات هست و این رو نباید بکنه. یه زنی که میره مسجد لباس زینت نباید بپوشه، یعنی لباس چیزو آرایش کرده چون فکر کرده که اسلام گفته باید حتما تمیز و مرتب باشی. برای تمیز باش، غسل کن، لباس تمیز و خوب تو بپوش، ولی نه لباس زینتی که برای همسرت قراره بپوشی این رو بپوشی فکر کنی این گناه است، یا لباس زینتی که برای عروسی میپوشی این رو برای مسجد بپوشی و در میان مردا ظاهر بشی. برای عروسی هم اگه مجلس زنانه هست درسته، و الا اونی که در جمع مردان هست نباید این کارو بکنی. یا بعضی از مردا امکان داره برای زینت کردن خودشون از حالا چیزای استفاده کنن که حرامه. لباس حریر برای مرد حرامه، طلا برای مرد حرام پوشیدنش، تراشیدن ریش برای مردا حرامه بر رأی راجح اهل علم، یا مکروه هست حداقل طبق رأی بعضی از فقها. موضوع سومی که خطای سومی که در روز جمعه وجود داره و مردم انجام میدن، تأخیر کردن بدون عذره. بعضیا رو میبینی که فقط به نماز جمعه میرسه، به خطبه نمیرسه، یا وارد مسجد میشه و خطیب داره خطبه میخونه، یا خیلی دیر به مسجد میاد. نماز جمعه توصیه شده که انسان به حضور خیلی زود داشته باشه، یعنی به قول معروف زودتر از همه بیا. هر کی زودتر بیاد اجر و ثوابش بیشتر، جایزه هم میگیره. ببینید پیامبر چه فرمود: لینتهین اقوام عن ودعهم الجمعات او لیختمن الله على قلوبهم ثم لیکونن من الغافلین. میفرماید که یا این که بعضی از مردم که هستن جمعه ها رو ترک کردن، یا اینو دست برمیدارن از این ترک جمعه کردن، یا اینکه خداوند مهر باطلی بر دلشون میزنه و سپس اونها را از جمله غافلین قرار میده، غفلت زده. ببینید تأخیر از روز جمعه، نیامدن به نماز جمعه باعث این هست که خداوند مهر باطل به دل آدمی بزنه. وقتی که ختم الله علی قلوبهم، ختم مهر بزنن بر دل آدمی، دیگه حق رو نمیپذیره، آمادگیش برای پذیرش حق کمتره و جزو غفلت زده ها قرار میگیره. پس سعی کنیم که نماز جمعه رو زود بیاییم، تخلف نکنیم از نماز جمعه و نماز جمعه رو ترک نکنیم، بلکه زود اومدن و حرص ورزیدن برای زود اومدن خیلی مهمه که در حدیثی پیامبر اکرم علیه السلام فرمود اونایی که زودتر میان جایزه دارن. جایزهشون اینه که هر کسی زودتر بیاد جایزه میگیره، یا به تعبیر حدیث میاد تبکیر، یعنی اینکه زودتر اول وقت اومدن. حدیث ابن عمر هست که از عمر بن خطاب روایت شد، میگه من بینما هو قائم في خطبة يوم الجمعة اذ دخل رجل من المهاجرين والانصار من المهاجرين الاولين من اصحاب النبي صلی الله علیه و سلم. یکی از مهاجرین وارد شد، فناداه عمر، حضرت عمر ایشون رو صدا کرد، گفت که ای ساعت هذه، گفت که ساعت چنده الان؟ قال اینی شغلت فلم انقلب الى اهلی حتی سمعت التأذین. میگه من نرفتم، میگه داشتم کار میکردم، مشغول بودم، برنگشتم پیش خانوادم تا اینکه اذان رو شنیدم. فلم ازد ان توضأت، میگه هیچ تأخیر نکردم، همین که اذان رو شنیدم وضو گرفتم و آمدم. فالوضوء ایضا وقد علمت ان رسول الله صلی الله علیه و سلم. حضرت عمر بهش گفت فقال عمر، یعنی الوضوء ایضا، میگه به خاطر وضو تأخیر کردی. پس میگه تو میدونی که پیامبر اکرم علیه السلام کان یأمر بالغسل، دستور میده که غسل بگیرید، غسل کنید بعد بیاید مسجد. و از ابو هریره هم روایت شده که گفت من اغتسل یوم الجمعه غسل الجنابه ثم راح فكأنما قرب بدنه. میگه اگه کسی غسل کرد و اومد مسجد زود بیاد، مثل این هست که یک شتر رو قربانی کرده باشه، اینقدر اجر داره زود اومدن. و من راح فی ساعت الثانیه، اگه کسی در ساعت بعدی اومد، یعنی یک عده زود میان، عده دیگری بعد اون میان. اینا اولی ها مثل این کنه، اینایی که اول وقت اومدن
مثل اینکه یک شتر رو قربانی کردن. اونایی که در مرتبه دوم میان که انما قرب بقره، مثل گاوی رو قربانی کردن. و اونی که در مرتبه سوم میاد مثل اینکه یک گوسفند رو قربانی کرده. اونی هم که در ساعت چهارم یعنی در نوبت چهارم میاد، یعنی بعد از اونها میاد، مثل اینکه که مرغ رو ذبح کرده و بخشیده به فقیر. و من فی الساعه الخامسه فکأنما قرب بیضه، کسی که داره یک تخم مرغ رو صدقه داده، اجرش این جایزش به اندازه اجر صدقه دادن یک تخم مرغ. فاذا خرج الامام حضرت الملائکه یستمعون الذکر، وقتی که امام خطیب رفت روی منبر رو شروع کرد، ملائکه هم دیگه همه گوش به خطبه میدن، دیگه جوایز بسته میشه، به کسی جایزه نمیدن بعد از اون که کسی اومد. نمازش درسته، ثواب نماز جمعه رو داره، ولی اون اجر و ثوابی که اونایی که زودتر اومدن رو نخواهند گرفت و این خیلی خیلی مهمه. و اما اونی که نه، تأخیر میکنه تا زمانی که حالا خطیب روی منبر رفت بعد میاد یا دیرتر از اون میاد و این میشه عادتش. اگه کسی این رو به عادت انجام بده، یعنی هر جمعه دیر بیاد، هر جمعه با تأخیر بیاد، خب پیامبر اکرم علیه السلام فرمود لا یزال اقوام یتأخرون عن الصلاة حتی یؤخرهم الله، همچنان کسانی تأخیر میکنند، اینقدر تأخیر میکنند تا خداوند اونها رو تأخیر میندازه، یعنی تبدیل میشه به این که در همه کاراشون درنگ میکنن و این صفت بدیه. سعی کنید که خودتون رو عادت بدید به این که اول وقت بیاید تا در زندگیتون هم اول باشید. یقین بدانید، به تجربه ثابت شده، اونی که در نماز صف اول میاد و همیشه حاضر میشه، اول کارش رو انجام میده، در زندگیش هم همینطوره. و اونی که نه، همیشه آخره، جاش کجاست؟ اونی که آخر میاد. در قیامت هم همینطوره، اونی که آخر میاد تو مسجد میبینی جا نداره، میبینیم انتهای مسجده، مثل شاگرد تنبل ها هست، انتهای مسجد میاد، بعد بعضی اونجا جا ندارن، میرن بیرون از مسجد جا پیدا میکنن، اونجا هم جا پیداش نمیشه، مجبور میشه کفشا رو کنار بزنه، جایی که مردم کفشاشون رو گذاشتن اونجا بشینه، یعنی جای اون جایی است که جای کفشاست. خب اون کسی که همه اینطوری در برنامه ریزی میکنه که جاهای این گونه جاش بیاد، آیا تفاوت نداره با اونی که صدرنشین هست و بالا میره؟ صدرنشین بودن نه به خاطر این هست که چی باشه، بلکه به دلیل بر حرصی است که اون برای عبادت انجام میده. اگه حرص به عبادت داره قطعا این گونه هست و ثوابی گیرش میاد. اگه حرص به عبادت نداره خب ثواب گیرش نمیاد. ببینید اجر و ثواب صف اول در روز جمعه چیه؟ میگه من غسل یوم الجمعه واغتسل ثم بكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الامام فاستمع ولم يلغي كان له بكل خطوه عمل سنه اجر صيامها و قیامها. این خیلی تشویق مهمیه. میگه که کسی که روز جمعه غسل کنه و زود بیاد و پیاده بیاد، سوار نشه، پیاده بیاد به مسجد و نزدیک به امام بشینه، یعنی در صف اول قرار بگیره، به امام نزدیک باشه و خودشو، یعنی لغو و لهو، مشغول لغو نشد، مشغول کارهای الکی نشد، خودشون مشغول بازی کردن با ریشش، بازی کردن با قالی، بازی کردن با قلم، بازی کردن با هر، مشغول نشد به چیزی دیگه، ذهنش پیش خطبه امام بود. قبل از خطبه مشغول ذکر و یاد خداوند بود، یا تلاوت قرآن بود، یا تسبیحات میکرد، یا دعا میکرد. میگه به هر قدمی که بر میدارد اجر و ثواب 1 سال دارد، صیامها و قیامها، اجر و روزو همه شو داره. و این خیلی مهمه. یکی از خطاهای دیگری که رایج هست و منتشر هست اینه که کسی که دیر میاد مزاحم دیگران شدن، مثلا 2 نفر کنار هم نشستن، میره به زور اونا رو فاصله میندازه و بینشون میخواد بشینه، دیر اومده، جایی نیست، مزاحم بقیه میشه و فاصله بین مردم ایجاد میکنه. یا گام میذاره روی گردن دیگران و حالا پاش به شونه این یکی میخوره، به پا میذاره رو دست اون یکی. این کاری که میکنه جزو خطاها هست. باید بیای هر جایی که دیدی جا هست اونجا بشینی، مزاحم کسی نشی، هر جایی که جا بود میشینی. بله اشکال نداره بری جلو بشینی، ولی جایی رو که جا هست، نه اینکه دیگران رو اذیت کنیم. بهش میگه تخطی الرقاب. حدیث عبدالله بن بصر هست که گفت جاء رجل يتخطى رقاب الناس يوم الجمعه
و النبی صلی الله علیه و سلم یخطب. یه مردی اومد روز جمعه، قدم میذاشت روی گردن مردم رو میرفت جلو، مردم صف بسته بودن، همینطوری گام میذاشت روی شونه های اونا رد میشد و تا اینکه پیامبر مشغول خطبه بود. پیامبر علیه السلام در حالی که خطبه میخوند فرمود به اون مرد گفت اجلس فقد آذیت، بشین که مردم رو اذیت کردی، بشین که مردم رو اذیت کردی. اذیت کردن مردم ممنوعه. حتی برای اینکه بخوای نماز بخونی، بخوای بری اون صف، زودتر می اومدی میرفتی اول. چرا الان دیر اومدی داری مردم رو اذیت میکنی؟ این از جمله چیزهایی که خطاهای رایجی است که خیلی زیاد دیده میشه. آخر اومده میخواد اول بشینه، آخر اومدی جات آخره، اول اومدی جات اوله. و چیز دیگری که وجود داره یعنی رزرو کردن جا توی روز جمعه هست. این خطای رایجیه. میاد یه جایی رو رزرو میکنه برای خودش و میره بیرون، بعد دیگه میاد میگه اگه دیرتر اومدم بعد میام جام رزرو. این گونه غلطه و جزو خطای رایجه. چیزی که درسته، ببینید کسی میاد یه جایی شروع میکنه نماز خوندن، حالا وضوش باطل میشه، میره بیرون وضو بگیره برگرده سر جای خودش، این اشکال نداره و کسی هم حق نداره جاشو بگیره، جا مال اونه، چون مشکل براش پیش اومده رفته بیرون، یا خون دماغ شد رفت بیرون، یا هر عذری براش پیش اومد رفت بیرون، اجازه داره برگرده و سر جای خودش بشینه و کسی هم حق نداره جای اون رو بگیره. این مجملی از خطاهای رایج روز جمعه بود. بعضی از خطاهای دیگه هم هست که بعداً خواهم گفت. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.